سران مسجد دل از دست داده همراز عشق هم نفس جام باده مجددن عید رو تبریک میگم. امروز که دومه، ولی برای مؤمنین هر دمی دو عید کنند، بنابراین ما هم دیروز عید میگیریم، امروز هم عید میگیریم، فردا هم عید میگیریم، تمام زندگیمون رو عید میگیریم. برای اینکه خداوند مرحمت کرده، موهبت کرده به ما مجال زندگی و مجال سلوک داده، اصلا دنیا رو به سلوک و رو به تکامله. چه انسان‌ها، چه حیوان‌ها، چه جمادات، منتها هر کدام یه نوع خاصی تکامل دارند. زمستان تکاملش اینه که هر روز سرتر بشه، صفر بشه، یک درجه زیر صفر بشه. تابستان تکاملش اینه که هر چه دورتر بشه. ندیب هر جد همه چیز، همه اینها در درگاه خدا جا دارن، محلی از اعراب دارن و کار میکنن. ما هم همینجور یه ایدی داریم و شکرگزاری به درگاه خداوند به اعتبار اینکه بشری هستیم که مورد ندای خداوند قرار گرفته. سایر موجودات مورد ندا قرار نگرفتن، مورد امر قرار نگرفتن، شاید جز یک بار که در قرآن هم میگه که خطاب به همه مخلوقاتش میکنه، میفرماید که با اطاعت و میل خودتون اطاعت میکنی
یا خونم بالای سرتون بیشتم تن. گفتن اتین و تاهین. نه ما یعنی همه دنیا اطاعت میکنیم. ولی بشر غیر از اون ندا که آمد بعدن به عنوان یه موجود جدید، یه موجودی که خداوند میخواد سمت خلافت الهی بهش بده، به این اعتبار مورد خطاب قرار میگیره. همه ارسال پیغمبران خطابی است که خداوند به مردم داده. این است که رو به تکاملی. عید هم همیشه عید، همیشه عید. هر دمی که دو عید میکنیم دیگه وقت برای غیر از عید پیدا نمیشه. بنابراین ما اگر بفهمیم تمام جهان و تمام لحظات ما عیده و هر لحظه به سمت خدا نزدیکتر میشیم انشاءالله اگر در صورتمون رفتار کنیم. گوین که این نزدیکتر شدن به سمت خدا از در نظر از اون نظر جسمانی که داریم نگران کننده و ناراحت کننده میشه، بر سن اضافه میشه، ولی در درگاه بزرگان، بزرگان ما که دیدیم موجب شادی و سرور به علی علیه السلام وقتی اون لحظه آخر بگه میرسه که تمام اینا رو پشت پا میزنه، میفهمد فستو و رب الکعبه، راحت شدم، خلاص شدم. ما هیچ کدومون نمیگیم راحت شدیم. ممکنه انشان اگر مقامی درکی داشته باشیم نگرانی نداش نباشیم نباشیم، ولی راحت شدیم. این شدت اشتیاق به ما حالا به هر جهت عید میگیریم. خداوند هم مثال زده بسیاری وقایعی رو برای ما عید قرار داده. عید فطر، عید قربان مستقیم خودش برموده و سایر اعیادی که ما خودمون باید توجه کنیم با قرنه اون جمعه عیده عید برموده. به این حساب ما امروز هم سال جدیدی را آرام میخوام آغاز کنیم و انشاءالله در این سال جدید اگر نواقصی در سلوک داشتیم برطرف کنیم انشاءالله و با قدم های محکم و ثبتنی علی دین که بگیم و رو به جلو بریم انشاءالله. نکه مجددن به همه تبریک میگم و دعا میکنیم برای هم که هر کدوممون یک قدم که به جلو رفت در مقام سلوک دستش بگیره عقبی رو بکشونه با خودش. این سلوک عرفانی همین است که هم در زندگی
در زندگی سلوک معنوی میبینیم به هم کمک کنیم و این کمک کردن به زندگی عادی هم تسری میکنه. مثلا ایثار پیش میاد، فداکاری، انشاءالله خداوند به همه این توفیق بده، بخصوص این چند روز که با تعطیل بودم و با ملایم شدن وضعیت هوا، گردش و مسافرت و دیدار دوستان امکان داره. این دیدار رو به ما با لذت میده و باید هم لذت بده. و در صورتی که این دیدار رو به قصد دیدار مؤمنی و برادری باشه، گذشته از لذت معنوی خود دیدار، اجری هم خداوند برای قرار میده. امیدوارم که عید بازم عید و تمام سال بر همه برادران و اخوان آرامش داشته باشه، خوبی داشته باشه و بهشون توفیق بده که خودشون و دیگرون رو در راه صلاح و صداد کمک کنن انشاءالله. خداوند می فرماید در خطاب به مسلمین در قرآن: کنتم خیر امت اخرجت للناس، شما بهترین گروهی هستید، نه گروه به این ای که این عبارت را یهودی ها مثل و یهود اینجور رستم باید میکنن که یعنی ما یهودی ها برتر از همه هستیم. نه، میگوید مسلمان ها به شما مسلمان ها بهترین امت هستید، منتها در خون همین ها چه بسا غیر مسلمان که معزش معنوی داره میفهمه. انشاءالله با اینجا رسیدیم و از خدا اضافه بر همه چیز فهم و درکی هم بخواییم انشاءالله. بسم الله الرحمن الرحیم. ای دوست محبوب من، آمد بهار خرم و رحمت نثار شد. آمد بهار خرم و رحمت نثار شد. سوسن چو ذوالفقار علی آبتار شد. اجزای خاک حامله بودند از آسمان، ما گشت حامله زن بیقرار شد. ای گلنار پرگره شد و جویبار
پر از بنفشه و گه لاله زار شد. اشکوفه لب گشاد که هنگام بوسه گرفت، بگشاد سد دست که وقت کنار شد. خدا گلزار شد چون گلزار چرخ چون که گلستان دل بدید در رو کشید ابراز دل شرف سار شد. آن خار می گریز که آن خار می گریز که ای پوش خبر شد مستجاب دعوت او گل عذار شد. شاه بهار بز کمر را به معذرت، هر شاخ و هر درخت از او تاجدار شد. هرچون در تجمع چون بعد میگشت گر در دو دست موسی یک چوب مار شد. زنده شدند بار دیگر کشتگان دی، تا من گرم قیامت بی اعتبار شد. عذاب کهف با خواب اندر آمدند، چون لطف روح بخش خدا یار غار شد. آن سو که هر شبی پرد این هوا سروم، آن سو که هر شبی نظر انتظار شد. محجون حلال بود سفر کرد
آن طرف بدر منور آمد و شمع دیار شد. این پنج روز حسن ظاهر و پنج دیگر نهان لنگ ملول رفت و سحر را مخدار شد. بربند این دهان و مپیمای باد پیش که از باد گفت راه نظر پرغبار شد. این جمله عاقل و بیدار می کشد بی تیغ می برد سر و بیدار می کشد. مهمان او شدیم که مهمان همی خورد، یار کسی شدیم یار کسی شدیم که او یار می گوشد. چون یوسفی بدید چو گرگان همی درند، چون مؤمنی بدید چو کفار می کشند. ما دل نهاده ایم که دلداری کنید، ما دل نهاده ایم که دلداری کنید، یا گر کشد به رحم و به هنجام آر می کشد. نی نی که کشته را دم او جان همی دهد، گرچه به غمزه و شاق بسیار مار می کشد. هل تا کشد تو را که آب حیات اوست، تلخی مکن که دوست اصل و آمار می کشد. همت بلند دار که آن عشق همتی
شاهان برگزیده و احرار می کشد. ما چون شبیم زل زمین و وی آفتاب، شب را به تیغ صبح گوهر وامور می کشد. ای دوم شب شرق تا به مغرب گرفته سپاه زنگ، رومی ز روز ز شام به یکی بار می کشد. حاصل مرا چو بلبل مستی ده گل شنه است، چون بلعمم جدایی گل زار می کشد. برما بسی همان بر ما بسی کمان ملامت کشیدم، تا کار خود ز ابروی جان thank you.
از تو می رود مددی ای دلیل را انصاف می دهیم که از ره فتاده ایم قدح در میان